وصیت‌نامه یک برگ چاق. ستاره عمر رو به افول است و هیکل چاکر در آستان نزول، که پاییز بی همه چیز گویی شغلی جز هلاک من زرد رو ندارد. گرچه فربهی هم خود مزید بر علت است و عجول بر انقراض دولت. درود بر روانان که می گفت بیهوده پروار شدی، کمتر چریده بودی بیشتر می ماندی. چه گویم حال که موسم وفات است و دودبان با برباد. چند بیتی شایان ذکر است و مستحق فکر باشد که حرف حقیر به جان شنیده شود. نه همچو حیاتم تمام بگذریم. او که عمری صرف سنتز کرده است، با خودت گفتی چرا کز کرده است؟ هیچ دیدی باد مغرور خزان کو جفا و جرم بارز کرده است؟ یاد داری چشم رخشان مرا کور آن چشمان نافذ کرده است؟ آن همه حظ بصر بردی کزو دلبری با حسن عارض کرده است؟ فی المثل روزی به قصد دلبری ابروانش را پرانتز کرده است. هرچه آفتاب می گرفت یک رنگ بود، هرچه آفتاب می گرفت یک رنگ بود، لوچه خود را پروتز کرده است. یا مثال گلزن قهار لیگ، در جریمه او تمارز کرده است. خورده بر قافیه بالا مگیر، سوز طبع شعرش عاجز کرده است. ورنه بیت الغزل معرفت است، گویی یا دیوان حافظ کرده است. من که شلوارت شدم، سایه شدم، دلمه شدم، این همه جان بر کفی جتلی هرگز کرده است. منتظر تخلص نباشید که ندارد، زیرا این نه فقط حرف من که التماس جماعتی است. و غرض از تقریرش یادآوری یک عمر صداقت بود و استدعای عنایت. مخلص کلام، آنکه ما با این سابقه وقار و شرافت از صدای خرد شدن من زیر لگدهای بازیگوش شما، خصوص پیش چشم درختان همیشه سبز که تن به بردگی ابدی بهار دادند، خجالت میکشیم. با شما هستم که گمان میکنید له کردن پیکر چاق من حظ مضاعف دارد و عیش مکرر. ما را روزگاری اعتباری بود، روانیست خیلی بی ملاحظگی ها. اجالتاً به گوش کودک یاغی درونتان برسانید مجدداً مشق ریاضی کند، یا برود و خال بازی کند. هست پسندیده تر از آن که بر قلنج ما دست درازی کند.